منو کوفتم گرده انارم نشست ای خدا شکرش کنم زن کاکم جام نشست سرشو نه سرشو نه گلم بچین نداره شما روش بمیتون چوب تنور دو دستید به چه سفره‌ای شد آقا. بیا بریم ببینیم چه خبره ها. بیا اینجا بشین غذا رو امروز بیابونی می‌خوریم. بیا اینجا بشین خب من این گوشم دیدم که یه آشپزی هم قرار اتفاق بیفته. بله که آب گوش بذاریم به تو میدون گرچه مسیر مشخصه ولی خب آقا فعلا گوشت ریختیم توی اینم نخود بود دیگاره. بله گوشت و نخود. حالا من برم که پیازم بیارم بندازم توش تا جوش بیاد. جوش که اومد دیگه زردچوب هم بریزیم و فلفل. شلنگ مال این آب چشمه دادن، آب چشممونه. آره همین آب چشمی در واقع لوله کشی کردی. آره گذاشتیم توی تانک 8 روز یه بار ما آب داریم 12 ساعت. اینو بذاریم تو تانک برای آبیاریامون از این آب استفاده میکنیم. مشکلات اتصالات، زندگی در شرایط سخت. فوقش پاک کنم یکی دیگه سربت بریم در مرغا هم ببندیم. الان دیگه مرغا جا رفتن و یادون میره و روبا میره مخوردشون. فکر کنم هنوز روبای کمین کرده. آره منظره که روبا داریم، شغال داریم اینجا. یکم هوا تاریک بشه. سلام. خوبی اکرم خانم، شما خسته نباشین. آفتاب رفت پایین و اهالی زدم بیرون. این چی وقت خروس خوندنه؟ نه اگر روز درشون کنیم میرن تو باغ کویتیشون اونا میرن. وقتی کسی کرتی کاشته چیزی داره کشاورزی خراب میکنن، برای همین درشون نمیکنن. ولی دم غروب دیگه دور نمیشن از خونه. مثلا یه ساعت دم غروب میان یه چرخی میزنن. ولی یه خوردم ساعتی سعی میکنم بهشون بدم. آبم من روز یک ساعت میارم اینجا. موندی آبشون رو میریزم پایین درخت. اینم کار مادره. نه خودش کاشته اینجا پیوند زده. درخت توته ها؟ آره توته. یه قراری سر ظهر گذاشته بودیم بریم اسفند بچینیم. آره؟ بله اسفند بچینیم برای اسفند. اسفند اینجا داریم. سرشو نه سرشو نه گلم بچین نداره شما روش بمیتون چوب کن ببر. پنجه مثل چیزه نخوده. بله دیگه اینا. آره اسفند دونه دونه. اسفند 33 دونه. خب نخودم دقیقا همین چیزی داره، همین رنگو. آره
شاکام بیا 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 بگی 3 تا دونه. اینا انارو ترش آره؟ انار حالا تازه بسته دو دیگه ایشالا توی مهر و آبان. نه کلا انار ترشه دیگه ها؟ ملسه چند نمونه شیرین داریم، ترش داریم. من الان دارم انار شیرین بخورم. شیرین الان خانم نرسید. این انار شیرینه. اینا شیرینه. آره این شیرین. این انار شیرین. همزشونه. رنگ پوستش سبز داره. اینا ترشا معلومه. پوستش قرمز داره. خود رنگی ترن. اینم پیونده دارم. این درخت توته. خب پیوندی چی زدین؟ همین پیوند توت زدم بهش. این درختش درخت یعنی اینا الان پیوند خورد. این پیونداش اینا همش پیونده. اینا همه پیونده. این شاخه همه پیوند. توتی که انشالله در بیاره این توت. یعنی هر دو تا توته؟ بله دو تاش توته. اینم توته. این وقت پیوند زده بودیم الان این پیوند زده. با ببندیم ان شاء الله. میشه ترکیبی داریم. این توت سفید و توت سرخ دو رقم سرخه. شاتوت و سفید. بله. گشتیم سر آشپزیمون. جوش اومد. آره این جوش که اومدم دیگه باید زردچوب و فلفل این قاطیه اینو بریزیم براش. یه سوال آقا رو آتیش زودتر از آتیش مصنوعی درست میشه یا نه؟ آره کتابیش به قول چیز میگن ارزش حرارتیش ظاهرا آره ارزش بیشتره. آره همین منظورش. کیفیتش که به البته بیشتره که شکی نیست ولی درجه حرارتش کنم بیشتر باشه آتیش. اینم رفت برای خب دیگه الان با کمترین حرارت چون درش کیپه این دیگه خیلی حرارت ملایمی میخواد. پختیمشو نم اینا میریم جلو. بریم برای تجدید نعنا. رنگی. حالا ما قسمت‌های قبلی رو دوستان دیدن جای مادر جان خالیه. مادر آلپز هستن خودش در واقع یک جاذبه فرهنگی به شدت قوی هست که حالا جاشون خالیه اینجا. حالا تو مستندهای قبلی ما اگه دوستان ببینن مادرم فرستادش مرخصی. آره رفته مرخصی. به خواهرش می‌خواد سر بزنه شمال و بعد دیگه خستم شده بود خیلی. گفتم تابستونیه بره اقل استراحت کنه. تا من اینجا سرسامونی بدم دوباره ان شاء الله. خوشبختانه برق و آب داریم. بله خدا رو شکر آب خوب برای شرب داریم. برق هم که داریم. بله ببین شب رنگ نمای زیباتری میشه. این رنگ گرم کاهگل و با نور قشنگ میشه زیبا میشه. جانه میگه که چون پیر شدی حافظ از میکده بیرون شو.
رندی و هوسناکی پشت در میخوان. به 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 به. خیلی خسته شدم امروز. دیگه نون پزینو بخوام بدم دست داداش ممن زاد. بله بله. ممن زاد ببند. میخوای بری پشت در میکده؟ پشت در میخوانه. من فکر کنم. ممن زاد. بیا بره در. اینجا من نون امروزمون هم آقا محمدرضا من چونه میکنم برات. خب تنوری به دست. براتونش من چونه میکنم میارم دیگه دمتش رو بشه. خوندم پولیش نکنی یا پول رسم شده برنم میتونی. آقا این شاطر خیلی یکم بد اخلاق نیست؟ چطور؟ نه کلا خوش اخلاق یا بد اخلاقه؟ محمدرضا دیگه حالا خب باید کم درستش. کم و گیخش باشه. آره من درستش. یخ دارن. باید باش مهربون باشی. هوا به این گرمی. البته آقا محمدرضا استاد در این کاراست ولی خب زمینه های مختلف. آره ما کمتر. هنمون اصلیش ندیدی. هنمون اصلیش باید بریم اونجا پشت این کوه هنرش رو ببینیم. بله همون بحث اصل گفتی داداش در واقع. آره کنده اصلا به به به. اصلا کار داداش. بسیار. بله اینا چیه میندازی؟ حالا ما میگیمش گل زردو. گل زردو. اسمش هم ما نفهمیدیم آخرش. تو کرمان هم همین گل زردو میگفتن. رفتیم تو مزرعهش گرفتیم. آره اینم مال همینجا داداش گرفته در خونه خودش کاشته بوده. مزرعهش هم خیلی زیبا میشه. آره اینم خب تخمگش نیزو زیره و بعد سیاهدون هم میخواد که سیاهدون ندارم مردم سیاهدونم تموم شد. بکنم اون چیز داشت آوردو چی خشخاش آوردو چی بردو؟ تخم خشخاش هم آورد راستی. این تخم خشخاش واقعیه دیگه. بله واقعی. تخم خشخاش به. تخم خشخاش واقعیو. این خمیره 3 ساعته الان. برای این مدل نون زدن ولی چونش درسته حالا پس درسته؟ آره دیگه تنم خود هر نون ما کدومش 1 کیلو میکنم بشه درسته؟ سمت ما نه 1 کیلو نیست کمتره ولی خب ما کلا اصلا نون کلفت می‌پزیم. اونای قول قدیمی های ما غلت دار. عمه ما گفت نون غلت دار ببندم بیا. غلت دار نونی که آره زخامت داشته باشه. زخامت داشته باشه. اینم تنور مال بود که زدی درسته؟ آره. جمع نکردی اینا پاینا. جمع کردم. آتیش پوره. دستور بیزه. واسه من. این چی خوشگله میکنه؟ سنجاقه کردی؟ نه خرید با این خرای خوشگلی داشت. خب یکی دیگه جا داری؟ او بزنی؟ بزنیم دیگه. نمک خوش کنی؟ یکی دیگه هم بزنیم. بریم. ببین پای این چیزا رو باید یکی بذاریم که این پای نون نسوزه. زودتر نسوزه. آفرین.
دیدی؟ زیر بغل بر بغل کنیم. دیدی؟ اینا رو آجر بذاریم پایه آجر دیگه داری؟ نه ماشاءالله هیچ کدومم یه گوشش هم بیرون نزده همه. منم سید بی قوه شدم. ای بابا این چیه؟ بی قوه شدم. آره ببین دارم مشخصه میفت. داری میفتی. باید چیزی با قوه دار بخورم. آها این قوه اومد؟ این چیزی قوه دارم. آقا اگه بدونید این قوه چیه؟ این قوه چیزیه که به شما نمیگه. بذارش. تا بعد ببینیم. کاسه اون با ما دیگه هیچ کار ممرزه نداریم. این در واقع همون قرمه گرفتی بیا بریم. ما بی قوه شدیم. آقا خداحافظ. قنات میذاری موفق باشی خداحافظ. سلامت باشی. چه صبحی شد آقا. بیا بریم. بریم چه خبره ها. بیا اینجا بشین. غذا رو امروز بیابونی می‌خوریم. بیا اینجا بشین. دیدی یا نه؟ طبیعت. خب ببین سید چجوری می‌خورن؟ این مال زمانیه این غذا که قاشق اختراع نشده بوده هنوز. خب مثلا میزنه اینطوری و میرم بالا. آره اینم فکر کنم نمک هم نداشته باشه. بزن. نه شما برو. بسم الله. نه شما برو من بگیرم چجوری می‌خورن اصلا. اینم برای ممرزه بدونین که ما تنخور نیستیم. آره ما صبر کنیم. آقا ببین ممرزه اینم چهره نورانیش دیدی؟ رضاوت علاجی جای نکن. همگی خالی. ولی ببینید انصافا جاتون خالی ها. ما دیگه از دستمون بر نمیاد نمیتونیم کاری بکنیم. فقط جاتون خالی. فقط میتونی یک کار بکنی. هر وقتی که کم قوه شد یه زنگ من بزنید. زنگ بزنید به خوش اومدن. آره رفقای خانواده اصلا کلا دیگه همیشه آره ببین سید جان ما مرحله دوم این تنوری که رسوندیم یک بار پختیم خب سری دوم نونی که میبندیم دیگه در نمیاد به خاطر اینکه تنوری سرد شده میچسبه. برای همین نازک‌تر بود. آفرین نازک‌ترش کردیم میشه اون نون خشکی که زور برات خیس کردم نون چیز خوردیم. آره این مرحله دوم میپزیم دیگه باید بمونه تو تنور میمونه دیگه باید تنور با هم روی حرارت تنور کم کم سرد میشه اون سرد میشه دو فردا میام درش. بسیاره. خب بریم سر سفره. بریم سر سفره. یعنی بفرم. دیگه ببینیم چی شد و به ولی در حال جا افتاده تر شد. فکر کنم قابل خوردن باشه. که نوک دو تنبله در واقع. اینم این طبیعات ما. برای قسمت کوبش کوبیدنش راحت تر باشه. آره ایستی جالب بهت بگم این گوشکوب فکر کنم همسن خود منه. نه باور کن من از بچگی خیلی مثلا از 6-7 سالگی یادمه اینو داشتیم تو خونه مادر دیگه حالا 6 مثلا من 5-6 سالم بود بالای 45 سال داره این. خب برای من کمتر نیست. اون بس. خب دیگه سیب زمینی متعلقات هم اگر دوست داشتی برای خودتون برید شما. کجا باید بریم؟ بریم اسفندیاری که چیده بودیم بریم اکرم با چجوری راستی بهش قول دادیم. آره چاش همگذاری هم خب میدونی اینجا
آره چشم یعنی چشمتون رو ببندید روی نابسامانی های ما. ما در واقع اینجا همه کل محوطه اقامتگاه است، ولی از این در تا وارد دیگه محوطه روستا میشیم. روستای مرور کلا 4-5 تا ساکنه بیشتر نداره، درسته؟ آره 4-5 خانوار بیشتر ساکن دائمی نیستن، ولی یه 30 تا خونه هست. آها ساکن دائمی. از این 4-5 خانوار هم 3 خانوارش پایین. آره آقا شهر در دست خودمونه. سلام اکرم خانم. سلام، خیلی خوش اومدید. خوبی؟ زنده باشی، خسته ما قول داده بودیم سر قولمون هستیم. خیلی خوش اومدید. سلام. سلام. همه خوبی؟ سلامتی. خدای شما بشم من. خب کجا هر جا شما بگید ما همونجا میشیم. نه سویده دارم، سویده. نه سویده خوبه. من دوست دارم اونجا میکنم. ما یه خورده دیگه گشتیم دارم نه پیدا نه که ما میگه نداره. واسه این سپانسینی چی بیارم بریزم خورم میشیم واسه اونم میخورم خب بیام نمیخورم گردی میشه 2 کیلو بیشتر 2 کیلو بیشتر بسین برای من انداش باشم. کلی آمده وقت نمیشه. الان در واقع داریم اسفندها رو دون میکنیم، درسته؟ بله. که ابوالفضل داره زحمتش رو میکشه. بله. البته زیر نظر استاد. خواهش میکنم شما سر. بله. اینا ببینید دونه که دونه درشته جدا میکنیم. خب دونه ریزا رو من میچسبونم امسال. دونه درشت بهتر میشه دوخت یا چسبون، درسته؟ بله دونه درشته اینا هستن. چیه؟ اینا هم زنگوله ه. آها. زنگول خریدم که زنگولیش رنگی باحاله. آره رنگ قشنگ. اینم که پارچه و چیزی که وسط اسفند استفاده میکنم. چای بی پیش من باشه که تقسیم کنم اضافهش دیگه همش بهمون بره خودم. خب سید برای شما اکرم چای داغ میدونی با چی تو بخورن سید؟ چطور میکنم؟ چای با هوش کشی. هوش کشیدن یعنی این کار با بکنه. یه هوش بکش. همون هورت کشیدن. همره چای با هم یا خونه خوش میکنن. صدای هورت کشیدن و چی اضافه شد؟ اینا فعلا نخصوصا نانا بودم با چی اینا همون که درست کرده بودم آوردم چند تا این نمونه‌های درست شده شه. بله که همین گفتم پوست اینا همین چیز اسفنده. بله اسفنده. بله ایناش اسفنده، ایناش هم دیگه حالا اون بقیه هم که اینم بگم آبجیم خرازی داره. بعد اینا رو اضافه مثلا دون شده بود خواستم بریزم بیرون، بعد من گرفتم و دادم به من دیگه حیف اومد تو آشغالی بریزم. گفتم اینجا استفاده میکنم که لااقل اجاره دیدید که بسیار عالی استفاده شده باشه. ببین اسفند خب میدونی اسفندونو کم میدونی برای چی درست میکنن سید نمیدونی؟ نه اسفند به صرف فکر میکنم قدیما برای چشم و نظر و اینا بوده. دود میکنن. آره خب دود کردنشه بعد آره. همینجوری هم که آویزون میکردن. اینم همون کار کرده داره. اینم اسفند برای چشم و نظر و اینا بوده و حالا دیگه مثلا این کار جدیدیه که آبجیم داره زیباتر میکنن. آره چشم‌نوازتر باشه. آره قشنگ‌تر میشه. اینم که گفتم اینم که اناره اینم انار قشنگه. اناره چه جالب کل سرش گذاشتی. کل سرش گذاشتم تعجب کرده. اصلا کار من کله امسال دیگه. تعجب کرده نگاه کن. اینم کله. یعنی مثلا یه جورایی این خیلی قشنگ شده. اینم بالا اینم کلایی که سر توش نیست. خدای الان یه جورایی میخوام امسال برم تو کار کلا قاضی کردن کلا. پول داستانش اینه. همیشه هر جایی که دیدیم این یه جورایی کلامونو قاضی کنیم تو هر شرایطی، تو هر جایی که هستیم، هر کاری هم بکنیم، هر کاری هستیم
یه جورایی خودم یعنی به این نتیجه رسیدم که واقعا یکی کلا باید جلو چشت باشه که یادت بیاد. آفرین، این کلاه باید جلو چشت باشه، بدونی که این کلاه باید قاضی باشه همیشه. باید هر جایی که هستی کنیم. حالا یا کلاه سرت نره یا کلاه سرت در ندارم با کلاه قدیمی ها، یعنی کلاه سرت کسی نذاری، نذاری. یکی اینکه کلاه قاضی کنیم. چه تعریف قشنگی هم دادی به این دستسازا. یعنی یه جورایی فکرش کردم، گفتم هر چیزی دیگه خواست داشتم مثلا تو تعجب، مثلا این اناره برام اونجا که داشتم درست می‌کردم یک موضوعی داشتم گوش می‌کردم، بعد یهو باز تعجب شد برام. جالب شد. آفرین، باریکلا. آفرین. به اناره جون دادم، گفتم یعنی صرفا فقط برای زیبایی و چیز دکور نیست، یعنی شما داستان دادی بهش. بله، مخصوصا این اناره اصلا به شخصیت دادی. شخصیت دادم که واقعا همچین اتفاقی افتاده. حالا بدید به من. آره حالا دهنش حالا تعجب چیز. آره یه جورایی برام هر کدومش برام مثلا یک حسی داره که خودم یه وقتایی به چیزی جون میدم. شاید آفرین، حرف قشنگی زدی. میشه که این چه داستانی پشتشه. نه دیگه اصلا اون لحظه با این ثبت شده. تو یکی دیگه لحظه با یکی دیگه کلاه و مثلا یکی دیگه انار. به قول آره خوب گفتی، جان بخشیدی بهشون. حس زندگی بهشون دادم. این خب نه خصوص من 4 لومو کنم نفر رو. خب این زنگوله ها ببینید رنگی هستن. این زنگوله من میام این نخ رو رد میکنم، این سوزن رد میکنم، بعد تایی این رو تایی این گره اینجا رو رد میکنم، زنگوله رو میگیرم. این نخ کیپ میشه. و دوباره محکم شدنش یک بار دیگه این کار رو انجام. یعنی زنگوله یه سوراخی بریدگی داره برای بله نصب شدنش. نخرت کرده. بله اینجا الان نخ. حالا قدیم از پارچه استفاده میکردن. خب از پارچه این پارچه رو از این رد میکنیم. این میشه پایه. این رو همینجا نگه دار. این میشه پایه کارم. اسفند رو از این طرف، این تای اسفنده ما از روی اسفند میگیریم. دیگه ترک نمیگیره. نه از این طرف که ما بهش وصل میکنیم، چون اسفند رو از پایین ما میبینیم، اسفندونه رو از پایین میبینیم، قشنگ تره. بدونید اینجوری نصبش ببینید، چون از پایین میبینیم. ببینید این اسفند از پایین دیده میشه. ببینید. بعد یه چیزی هم که خیلی مهمه فاجان جان توی این داستان اینه که خلوص نیت. خلوص نیت باید داشته باشه. وگرنه زیباییه یعنی خدا قبول نمیکنه اصلا، یا اون اسفندونه کار نمیکنه، یعنی چشم خوره. آره چشم خوره. یه چیز دیگه من امروز بهش فکر کردم، میدونی که اسفند طبعش گرمه دیگه. خب چون طبع گرمی داره، مثلا الان ما داریم استفاده میکنم، من خودم حس میکنم گرماش رو حس میکنم. خب بعد وقتی که درست میکنم یه جورایی مغز رو گرم میکنه، بوش بوی تلخی و بوی گرمیش اثر داره رو فکر میکنم مثلا زنای قدیم که استفاده میکنن خاطر اینکه مزاجاشون یه جورایی تعادل داشته باشه. میدونی شما میگی یه علت علمی داره. شاید داشته باشه، شاید که حتما داشته. حتما داره. چون که امروز بهش رسیدم، شما خودم الان اثر داره رو میفهمم. الان مثلا حرارت گرمیش رو این کلاهی که بافتیم رو بهش نصب کنیم. الان کلاه اضافه میشه. آره الان کلاه رو میخوام بیارم بهش اضافه کنم. من اومدم این کلاه که بافتم، خب از این جاش میام این رو به این وصل میکنم و میدوزم. این میشه. منو کوفتم گرده انارم نشست، ای خدا شکرش کنم زن کاکم جام نشست. یار مبارک بدا ایشالا مبارک بدا، یار مبارک بدا ایشالا مبارک. خب این الان دومیش هم بسی، بقیه هم به ترتیب همینطوری دیگه، درسته؟ بعد دور تا دور این کلاهه باید همی آویز نصب بشه و دیگه کارش تمومه.
بسیار عالی. نخای اضافه خالیه، مثلا نخ خالیه که اضافه اومده، من اومدم باش این کارو دارم انجام بدم. امسال درود گفتم بر یه شما. جورایی حیفه. بسیار عالی. چون بریده شده دیگه نمیشه استفاده کنی، دیگه فروش هم نمیره کسی بخره. ولی برای این کارهای کوچیک و اینا این مناسبه. بنده گره مزانمو برای مسخره بازی خوبه. آره فقط برای مسخره بازی. حالا همه رو قرار منگوله درست کنم پردم بدوزم باش. نه درود بر شما، یعنی منگوله واقعا درست کنم فکر باش بکنید. تو روستا هیچی دور ریز نداریم ما. ما همش فکر کنم اول داره سبزی پاک سبزی دیگه. واقعا سبزی داره پاک. خب هم میتونید بخورید، هم میتونید ببرید، هر کدوم فریزر بودم من در گذاشته باش.